دوستان، بعد از اینکه آموزش مایع شیردان گوسفندی رو با هم گذروندیم، تصمیم گرفتم یه سری آموزش پنیرهای تازه رو بدم. هدف ما اینه که از پنیرهای نرم و تازه شروع کنیم و بعد به سمت پنیرهای کهنه و پیچیده تر حرکت کنیم. یه نکته مهمی رو میخوام براتون روشن کنم. آموزش امروز که آموزش پنیر تازه است، ولی توجه داشته باشید که این مراحل ساخت پنیرهای تازه خیلی مهم هستش، چون برای درست کردن پنیرهای کهنه مثل لیغوان، چدار، پارمزان، گودا، حتی سیامزگی و خیلی پنیرهای دیگه، همشون در ابتدا پنیرهای تازه هستن. با بریدن لخته های پنیر به اندازه های خیلی بزرگ یا خیلی ریز به اندازه یک دونه برنج، با حرارت دادن لخته یا حرارت ندادن لخته ها، با فشار دادن زیاد یا فشار ندادن، نگهداری پنیر بعدها در دمای پایین یا بالا، ما در واقع شکل فیزیکی، عطر و طعم، نرمی و سختی یک پنیر رو مشخص میکنیم. آموزش امروز پنیر مورد علاقه خیلیامون پنیر کاتج هستش. این پنیر یک پنیر روستایی مربوط به کشور انگلستان هستش. البته خیلی از کشورهای دیگه این پنیر رو دارن، حالا به شکل‌های دیگه، ولی انگلیسی‌ها اومدن به این پنیر یه شکل و بافت خاص و یه ترکیب خامه‌ای دادن و به نام خودشون کردن و در کارخونه ها هم به همون روش انگلیسی درست میشه، حالا با یه تفاوت‌هایی که براتون توضیح میدم. در فیلم ماست پنیر ایسلندی براتون توضیح دادم که کره همیشه یک منبع غذایی خیلی خیلی مهمی بوده و هنوز هم هست. برای درست کردن کره هم اول باید خامه رو از شیر خام جدا کرد، وگرنه در قدیم کسی حالا به فکر رژیم غذایی، کم چرب خوردن و کم کالری خوردن نبوده، مجبور به این کار بودن. از شیر کم چربی که اضافه می اومده پنیر کاتج درست می کردن. حالا انگلیسی ها خیلی زرنگ‌تر از این حرفا بودن، همه مقدار خامه رو کره نمی کردن، یه مقدار رو کنار می زاشتن. بعد از این که پنیر کاتج آماده می شده با خامه قاطی می کردن و اون می شده پنیر کاتج در واقع خامه انگلیسی. دوستان، ممکنه بعضی اوقات توضیحات بیشتری از من بشنوید. این به این دلیله که میخوام اطلاعات تکمیلی و جزئی تری رو به شما بدم. اگر احساس میکنید این توضیحات برای شما اضافه است، میتونید از بخش آموزش به جلو برید، ولی برای کسانی که دوست دارن دلیل و اطلاعات بیشتری بدونن، میتونه خیلی هم مفید باشه. در قدیم پنیر کاتج به سبک روستایی معمولاً بدون مایع پنیر درست می شده، یعنی از شیر خامه رو جدا می کردن، در دمای گرم اتاق می زاشتن. معمولاً 2 تا 3 روز طول می کشیده که شیر ترش بشه. حالا اگر رعد و برق باشه که این اتفاق به خاطر دما و رطوبت بالا خیلی سریع اتفاق می افته. محصولی که به دست میاد شیر ترشه. یادتونه گفتم بعضی اوقات به جای استارتر ماست از شیر خام ترش استفاده میکنم. این همون شیر ترشه که معمولا در تابستون که پنیرهای زیادی درست میکنم شیر خام در دسترس دارم و میذارم ترش بشه و برای استارتر در پنیرها استفاده میکنم. متاسفانه شیر ترش شده مثل کفری در مغازه فروخته نمیشه، ولی در مغازه‌های ارگانیک میشه پیدا کرد. حالا همین شیر ترش شده رو میذارن روی حرارت، لخته های شیر به شکل تکه های کوچیک در میاد و سفت میشه. بعد هم در پارچه نخی میریزن تا آبش بره و وقتی که خنک شد با خام مخلوط میکنن و پنیر کاتج به دست میاد. دوستان، این نکته رو توجه کنید، خیلی مهمه. در مورد شیر خام میخوام بگم. در شیر خام تمام میکروارگانیسم ها و آنزیم های زنده وجود دارن. شیر خام وقتی در دمای گرم اتاق قرار میگیره
باکتریای اسید لاکتیک شروع به مصرف لاکتوز، همون قند داخل شیر میکنه و اونو تبدیل به اسید لاکتیک میکنه. این باعث میشه که pH شیر پایین بیاد، اسیدی بشه و پروتئین های شیر کازئین از حالت مایع در بیاد و لخته بشه. در واقع وقتی کازئین ها در این موقعیت قرار میگیرن به هم میچسبن و لخته رو تشکیل میدن که در واقع همون پنیر میشه. شیر ترش شده حتی باکتری های اضافه تری از کفیر داره. یکی دو سه تا باکتری هستن. یکیش همون باکتری که باعث حفره و سوراخ در پنیر میشه که در کفیر وجود نداره این باکتری، و یه باکتری دیگه که در پنیرهای بعضی از پنیرهای کهنه یه بوی خیلی تندی دارن. اون باکتری در کفیر وجود نداره. اتفاقا همون باکتری روی پوست آدم ها در بعضی از قسمت ها در روی پوست بدن ما آدم ها هم وجود داره. این دستور که براتون توضیح دادم فرهنگ قدیم پنیرسازی خونگی سنتی در اروپا بوده. دوستان سعی نکنید پنیر کاتج رو به سبک قدیمی با شیر پاستوریزه درست کنید. شیر پاستوریزه که اسمش روشه دیگه، به دلیل اینکه حرارت داده شده تمام باکتری ها، آنزیم ها، میکروارگانیسم های مفیدش از بین رفته. هیچ نوع باکتری زنده داخلش وجود نداره که بخواد شیر رو ترش کنه. شیر معمولاً تلخ و فاسد میشه. اگر هم به شکل تصادفی شیر ترش و لخته شد، به خاطر واکنش شیمیایی که اتفاق افتاده، نه به خاطر وجود باکتری های زنده و مفید. خیلی دوست دارید با شیر پاستوریزه پنیرهای خوشمزه درست کنید، ولی بدون مایع پنیر درست و اصولی این کار رو انجام بدید. عکس پنیرهایی که براتون گذاشتم آموزش پنیرهایی هست که 13-14 سال پیش آموزش دادم. وبلاگم منبع با ارزشی از آموزش‌های ماست‌های پروبیوتیک، پنیرهای تخمیری، کلم ترش تخمیری هستش که سالهای سال پیش این آموزش‌ها رو دادم که هنوز کسی از پروبیوتیک صحبتی نمی‌کرد. حتی یک محصول پروبیوتیک هم در بازار وجود نداشت. خب حالا بریم ببینیم پنیر کاتج چطور درست میشه. اول بگم آموزش پنیر کاتجی که میدم کاملا به روش صنعتی و امروزی هستش و از آنزیم استفاده میشه. ببینید در روش سنتی پنیر کاتج چون فقط تخمیر اسید لاکتیکی و بدون آنزیم انجام میشه، پنیر بافته و شکلی که داره ضعیفه. برای همین هم در کارخونه این پنیر به شکل سنتی درست نمیشه و حتما از آنزیم استفاده میشه، ولی متاسفانه از آنزیم بیکیفیت میکروبی نه حیوانی، از آنزیم بیکیفیت میکروبی استفاده میشه. شما خیلی خوش شانسید که آنزیم شیردان گوسفند رو دارید. دوم این که برای پنیر کاتج از شیر با کیفیت استفاده کنید اگر امکان داره هموژنیزه نشده باشه. من با این که تازه کره درست کرده بودم و شیر درجه 1 بدون چربی دامداری رو در دسترس داشتم، مخصوصاً از این شیر استفاده نکردم. از شیر کم چرب پاستوریزه و هموژنیزه شده سوپرمارکت استفاده کردم که شاید برای درست کردن پنیر در بدترین حالت خودش باشه. این شیر رو انتخاب کردم تا به شما نشون بدم که حتی با این نوع شیر هم میتونیم پنیر کاتج با کیفیت و خوبی درست کنیم. مثل همیشه شیر رو تا دمای 34 تا 36 درجه سانتیگراد حرارت میدیم. آغازگر یا همون استارتر انتخابی رو به شیر گرم اضافه میکنیم. هیچ وقت یادتون نره همیشه این کار رو انجام بدید. چه شیر خام باشه، چه پاستوریزه، چه بخواید پنیر تازه درست کنید که همون روز یا فرداش خورده بشه، یا اینکه بخواید پنیر رو کهنه کنید. درسته که میگیم شیر خام همه میکروارگانیسم های زنده رو در خودش داره و خودش قابلیت تخمیر خودش رو داره، ولی این کار درست مثل رانندگی کردن با کمربند ایمنی هستش و ما فقط محکم کاری میکنیم به اضافه دادن
بافت و طعم‌های خاص و پیچیده که در یک پنیر کهنه و یا تازه وجود داره. حالا فکرش رو بکنید، ما شیر پاستوریزه رو که اسمش روشه، پاستوریزه یعنی میکروب‌های بد با میکروب‌های خوب از بین رفته و فقط به امید اینکه یک منبع خوب کربوهیدرات هستش، لاکتوز داره، کلسیم، بعضی از ویتامین ها رو داره، به حال خودش رها کنیم. خب معلومه یک سری باکتری های خوب و بد میان چون مغذیه، اون هم به مدت چند روز، و ما هم که محکم کاری نکردیم، استارتری داخلش وجود نداره. پس شما میتونید هر نوع باکتری از هر نوعی رو داخلش کشت کنید، این امکان وجود داره، پس این کار رو نکنید. با این هوای سرد بهاری که انگار نمیخواد گرم بشه، مثل همیشه از ترفند کلمن و کیسه آب گرم استفاده میکنم. کسانی که کلمن ندارن میتونن از داخل فر استفاده کنن، یا یک کمد کوچیک، یا حتی یک جعبه کاغذی رو با پشم شیشه یا روزنامه هم خیلی خوب جواب میده، پر کنن جعبه رو و بعد محیط رو با کمک کیسه آب گرم خوب گرم کنن، برای 1 ساعت بذارن که شیر تخمیر بشه. سعی کنید با احتیاط هوای اضافی کیسه آب گرم رو خارج کنید، ولی مواظب باشید دستاتون نسوزه. این روزها که پنیر زیاد درست میکنم، شیشه شیردانی که تخمیر کردم مرتب خالی و دوباره پر میشه. 20 گرم شیردان رو با 2 لیتر مایع تخمیر میکنم. برای 40 لیتر شیر خام، چون من شیر خام استفاده میکنم معمولاً، استفاده میشه برای 40 لیتر شیر خام و حتی شیری که پاستوریزه بشه. چون 50، حالا من به گرم میگم، 50 گرم برای 8 لیتر استفاده میشه. ولی اگر و هموژنیزه نیست چون شیر و خیلی راحت تر دلمه میشه، شیر خیلی راحت لخته میشه، برای همین این مقدار کافیه. ولی اگر شیر دردسرساز همون شیر پاستوریزه هموژنیزه شده باشه، چون بیشتر هم در دسترس ملت هستش، باید از 100 گرم برای 8 لیتر استفاده بشه و خب معلومه دیگه برای 40 لیتر نیست، مقدارش خب خیلی کمتر میشه. ولی دوباره میتونید روی همون شیردان رو آب پنیر بریزید، بذارید تخمیر بشه و یک بار دیگه استفاده کنید. ولی دیگه توصیه نمی کنم، باید دوباره شیردان اضافه کنید، ولی شیردان اولی رو در نیارید، بذارید داخل شیشه بمونه
فقط یک مقدار شیردانه، حالا میتونه همون 20 گرم باشه، اضافه کنید و با مقداری نمک بذارید دوباره تخمیر بشه و استفاده کنید. خب من گفتم برای شیر پاستوریزه و هموژنیزه شده 100 گرم مایع شیردانه استفاده میکنیم که شیر خوب لخته و لخته ها هم خوب جوندار بشن. ولی من از 50 گرم استفاده میکنم چون که در پنیر کاتج به اضافه اون تکنیکی که میخوام بهتون نشون بدم هیچ مشکلی پیش نمیاد. ولی اگر شما دوست داشتید برای محکم کاری بیشتر، چون اطمینان به اون شیرتون ندارید، 100 گرم شیردان مایع شیردان استفاده کنید. مشکلی پیش نمیاد. میتونید این کار رو انجام بدید. 30 ثانیه بعد از اینکه مایع شیردان رو به شیر اضافه کردید با احتیاط شیر رو به هم بزنید و بعد در ظرف رو بذارید و باز 1 ساعت دیگه بذارید شیر تخمیر بشه، آنزیم ها عمل کنن و شیر دلمه بشه. وقتی از مایع شیردان استفاده میکنید با آب پنیری که به دست میارید شیشه رو بلا فاصله پر کنید تا بخواد تخمیر بشه و برای پنیر بعدی همیشه آماده باشه. من از آب پنیرهای قبلی که قراره این آب پنیر ریکوتا بشه و خوب تخمیر شده، میخواد یک ریکوتای ترش مزه بشه، ریکوتای شیرین نیست، قبلا تخمیر شده پر میکنم که دیگه آماده است. یعنی اگر فردای اون روز بخوام پنیر درست کنم دیگه این آب پنیر تخمیر شده است و لازم نیست صبر کنم، میتونم کارم رو شروع کنم. بعد از گذشت 1 ساعت شیر لخته میشه. با دست باید امتحان کنیم. اگر لخته نشده بود کمی بیشتر صبر میکنیم که تا شیر کاملا لخته بشه. در شیری که هموژنیزه نشده باشه این اتفاق در محیط گرم خیلی سریعتر هم میفته، ولی ما تا 1 ساعت صبر میکنیم، مگر اینکه زمستون باشه، هوا خیلی سرد باشه که اون موقع میتونه تا 2 ساعت یا حتی 3 ساعت هم طول بکشه. ولی بهتون گفتم همیشه ترفند کلمن و کیسه آب گرم حرف نداره. حالا باید شیر رو با احتیاط هم بزنیم. این میتونه یک همزن دستی باشه یا انگشت‌های دستتون باشه. مهم در اینجا اندازه لخته شیر هستش. یادتون باشه شروع همه پنیرها از پنیر تازه پاکتی صبحونه تا پنیر کهنه پارمزان از این قسمت شروع میشه. در واقع همزن و یا انگشت‌های دست ما هستش که البته در کناره. حرارت مناسب، اندازه دلمه ها نوع پنیر رو مشخص میکنه. اگه خیلی ریز باشه مثل دونه برنج و کمی حرارت بالاتر از معمول باشه لخته ها خوش میشن، میرن به سبک پنیرهای کهنه مثل پارمزان، امتنالا و میتونن خیلی طولانی کهنه بشن. اگر لخته متوسط باشه با حرارت ملایمتر میره به سبک پنیرهای نیمه کهنه مثل گودا، تام، چدار. اگر دلمه خیلی بزرگ باشه، لخته ها بزرگ باشن، بدون حرارت میره به سبک پنیرهای لیقوان، فتا، پنیر تبریز و پنیرهای خیلی تازه مثل پنیرهای صبحونه هم که دارم دونه بدونه آموزششو میدم، به اونها هم میرسیم. پس اندازه پنیر رو همینجا باید مشخص بشه. کسانی که پنیر کاتج مغازه‌ای رو استفاده کردن میدونن که اندازه پنیر کمی از عدس بزرگتر و از نخود کوچیک‌تره. به اندازه‌ای باشه که موقع خوردن زیر دندون بیاد. یه حس خوبیه. همین باعث میشه که این پنیر نسبت به پنیرهای دیگه متفاوت‌تر باشه. چند دقیقه طول میکشه تا لخته های شیر به اندازه مورد علاقمون در بیاد. بافت لخته ها در ابتدا حالا از هر نوع شیری که میخواد باشه، شیر درجه 1، شیر خام
تا شیر درجه 2، شیر پاستوریزه غیر هموژنیزه، و شیر درجه 3، شیر پاستوریزه و هموژنیزه شده. همه در ابتدا لخته های شلی دارن، ولی به مرور زمان لخته ها سفت و سفت‌تر میشن، ولی در شیر نوع سوم پاستوریزه هموژنیزه خیلی بدقلقه، زمانش هم خیلی طولانی تره تا لخته ها بخواد سفت بشه. بذارید بهتون بافت لخته رو نشون بدم که در ابتدا چقدر ضعیفه و همینطور رفته رفته این بافت قوی تر میشه. نه به اندازه شیر درجه 1 یا شیر درجه 2، ولی قابل قبوله. اندازه پنیر رو هم بهتون نشون میدم که ببینید به چه اندازه‌ای پنیر خورد میشه. دلمه لخته شیر خورد میشه تا شکل پنیر کاتج رو بگیره. کار ما برای تهیه پنیر کاتج تازه داره شروع میشه. شما 2 راه انتخاب دارید، یا اینکه میتونید پنیر رو با همین ظرف بذارید روی اجاق، حرارت بدید تا دلمه ها سفت بشه، حتی خشک بشه، شاید هم آسیب ببینه به مواد مغذی پنیر. یا اینکه نه، با اون تکنیکی که امروز میخوام بهتون آموزش بدم این فرایند رو پیش برید. یک تکنیک خیلی جالبیه. بعضی از انواع پنیرهای معروف دنیا با کمی تفاوت با همین تکنیک درست میشه که در آینده میخوام همون پنیرها رو بهتون آموزش بدم. پس راه ساده، راه اجاق رو انتخاب نکنید که میتونه همه چی رو خراب کنه و حتی پروبیوتیک های پنیر رو از بین ببره. این رو انتخاب کنید، صبور باشید و تمرین کنید، چون در آینده برای اون پنیرها باید از این تکنیک استفاده کنید. در واقع شما کار خاصی انجام نمیدید. آب کیسه گرم رو با آب داغ جدید عوض میکنید. این دفعه به جای 1 کیسه آب داغ به 2 کیسه احتیاج داریم، چون باید دمای محیط بالاتر بره. در 1 ساعت به فاصله هر 10 دقیقه شیر باید با ملایمت به مدت 1 دقیقه هم زده بشه. یعنی اینکه 6 بار این کار رو در هر 10 دقیقه 1 بار انجام میدید. حتی میتونید برای اینکه به اشتباه نیفتید 6 خط بکشید، با هر بار هم زدن 1 خط رو پاک کنید. 1 ساعت زنگدار، 1 ساعتی حالا از تلفنتون، از ساعت آشپزخونه استفاده کنید که به شما هشدار بده که باید هر 10 دقیقه این کار رو انجام بدید. کار هم زدن به خاطر اینه که لخته ها در واقع پروتئین کازئین علاقه زیادی به چسبیدن به همدیگه و ته‌نشین شدن داره، چون لخته ها نرم هستش، خیلی ضعیفه. ما در پنیر کاتج نمیخوایم این اتفاق بیفته، چون میخوایم تک تک این لخته ها دونه دونه جدا از هم باشه. پنیر کاتج بافت و شکلش اینطوره دیگه، ولی چون بافت خیلی نرمی لخته ها در ابتدا دارن، این اتفاق به خودی خود نمیفته. با هم زدن ما به 2 هدف میرسیم. یکی این که از چسبیدن لخته ها جلوگیری میکنیم و دیگه این که بافت لخته رو صفر میکنیم تا دوندون بشه. بذارید دیگه موضوع رو براتون روشن کنم. شما برای تهیه این پنیر مجبور به استفاده از شیر کم چرب نیستید. میتونید از شیر پرچرب هموژنیزه، غیر هموژنیزه استفاده کنید. پروتئین شیر کم چرب و شیر پرچرب یکی هستن. هر دوتا مقدار پروتئینی که دارند یکسانه، فقط تفاوت در مقدار چربی هستش. من خودم برای تهیه هیچ نوع پنیری، حالا تازه باشه کهنه باشه، از شیر کم چرب استفاده نمی کنم، مگر اینکه کره بخوام درست کنم، خامه رو از شیر جدا کنم. تازه در همون شیر هم مقداری خامه باقی میمونه، چون من که نمیتونم تا آخرین قطره خامه رو از شیر جدا کنم. شیر هم خب ارگانیک هستش، کیفیت خیلی بالایی داره، ولی به خاطر شما از شیر هموژنیزه استفاده کردم، چون میدونم این نوع شیر
در دسترس خیلی ها هست و دیگه این که میشه این نوع پنیرهای تازه رو خوشبختانه با شیر پاستوریزه هموژنیزه درست کرد، وگرنه در آموزش پنیرهای کهنه به هیچ وجه این نوع شیرها توصیه نمیشه. اگر شما از شیر درجه 1 یا 2 استفاده کردید، میتونه در همون 5مین مرحله به همون بافتی که مورد نظرمون هست سفت برسید، ولی در اینجا باید تا آخر اون 6مین مرحله رو انجام بدیم تا به این بافتی که بهتون در فیلم نشون میدم برسیم. در شیرهای نوع اول دوم بافت لخته خیلی سفت میشه، خیلی دندونگیر میشه و همون بافت واقعی رو پیدا میکنه، ولی در اینجا هم قابل قبوله. برای این نوع شیر عالیه. اگر بافت لخته اولیه پنیر رو با لخته پنیر بعد از 1 ساعت مقایسه کنید، میبینید که چقدر قوی شده، تا جایی که احتیاج نیست حتی از دستمال استفاده کنید. میتونید مستقیم داخل آبکش بریزید. با کمی آب خنک پنیر رو شستشو میدیم، بذاریم که کاملا آب پنیر در بیاد و کاملا خنک بشه. شما در همین مرحله نمک رو به پنیر اضافه کنید تا به بافت پنیر نفوذ پیدا کنه. حالا میرسیم به مرحله آخر، مرحله کامل کردن پنیر کاتج. این پنیر به خاطر تک دون بودنش یه بافت جویدنی داره، بافت خشکتری نسبت به پنیرهای دیگه داره، یه بافت متفاوتی داره. مخصوصا اگر از شیرهای نوع اول و دوم استفاده بشه، به خاطر کازئین پروتئین خوبی که شیر داره، این بافت سفت‌تر هم میشه. حالا ما از یک شیر با کیفیت تقریبا برای پنیرسازی پایین استفاده کردم، بافتش حتی کمی نرمتر هم هست، ولی برای اینکه بافت این پنیر نرم بشه، مرطوب بشه، از یک منبع لبنی پروتئینی تخمیری دیگه استفاده میشه. این پنیر با یک منبع پروتئینی ترکیب میشه تا بخواد اون بافت مرطوب و لطیف رو پیدا کنه. حالا در بعضی از کارخونه ها میان مقداری خامه با یک منبع پروتئینی مثل یک ماست کمچرب استفاده میکنن و پروتئین رو بالا میبرن، ولی خب خیلی کمچرب نیست و خوشمزه است. یا اینکه میان از خامه استفاده میکنن و ماست پرچرب که دیگه اون موقع خب پروتئین داره، بالاست، ولی کمچرب نیست. در نوعی که خب همه به دنبالشن، خیلی ها خب میخوان اینو پنیر رو کم چرب استفاده کنن، با کالری کم، با پروتئین بالا. از خامه استفاده نمیشه، از مخلوط ترکیب پنیر کاتج با ماست کم چرب استفاده میشه. انگلیسی هم که گفتم زرنگتر از این حرفان، از خامه‌ای که جدا کردن برای تهیه کره مقداری رو میذارن و مرحله‌ای که پنیر کاتج آماده شد با خامه مخلوط میکنن. من خودم از ترکیب ماست، از ترکیب همین شیر ترش شده استفاده میکنم، حتی بعضی اوقات کرم فرش، خامه ترش و حتی خامه شیرین. شما میتونید این پنیر رو برای دسر استفاده کنید، برای شیرینی، کیک، حتی بستنی های خیلی خوشمزه با میوه میشه درست کرد با این پنیر. یا اینکه به این پنیر سبزیجات تازه مثل جعفری، گشنیز، تره اضافه کنید با مقداری نمک و فلفل، ادویه‌های خاص و به شکل دیگه‌ای با نون استفاده کنید. این دیگه بستگی داره که شما چه نوع رژیم غذایی رو دنبال می‌کنید، پر کالری یا کم کالری. خب این بود از آموزش پنیر کاتج امروز. دوستان تا بعد.